بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستا السلام علیکم. ما ہمیشہ دا خدمت شما عرض منم کہ ما وقت نظرات خود خمگم ایچ غید ای دعوار نمونم ای دعوار نمونم کہ فقط منگا بیزمر راسا یا ما صحیح مدگم و دیگا تمام غلط مگا. یک دفعہ زوالم شمار گفتہ بدم کہ ڈاکٹر مبارک مگا تھا کہ ما برحقم و دیگا تمام باطل ہے، جنگ جاری ہے، یعنی امن نم آیا، فساد برپا ہے. دیگا ما ایچ غید ای دعوار نمونم کہ ما صحیح مگم دیگا تمام غلط مکا. البتہ ما ہمیشہ کوشش منم کہ اس تجربہ ہائی کو بخششم نقل کنم، قصہ ہائی راست بریشم نقل کنم و دا بنیاد ازو قدم فکر کی پیدا منا ولارم پنجغیش ما مگم دیگا. امدو سالہ اصل خوب یک مشکل مو قدی ایران داشتی ماز گام خچم شکایت کد نقل کنم کہ مو از انقلاب پیش، از انقلابی ایران پیش ازرا ایران را یک ملک شیعه گفته خوش داشت. این رقم خوش نداشت که حالی هسته نوکر شی کرتا غلام شی برده شی زر خرید چی شده نه. نونگو زمان ایران بین از مو جاسوس داشت. زمان شاه دا امام بارای مو دا مسجدای مو تمام فوٹی شاه، فوٹی ملکه فرا و فوٹی ولی عهد رضا شاه بچه شی، فوٹی ازی هم بود تمام امام بارا مسجدای مو بودک. قصد کی عالی مسجد و غیتا خو نبود امام بارا، مگر امام بارے سید آباد نچاری مری آباد امام بارے کلان ان جگہ بودک از پنجابیا دیات منا مندا امام بارے پنجابیا بودا گیانا بود از بنگشیا بودا گیانا بود غیتا خو نب امام بارا نہ دس پالوی اعظم خان اکیال امام بارے بلتستانیا ہے نہیں دے کمرہ انا محرم میں گرفتک یہ شاو محرم انا گفتے از مو جنتو مشت کوغ مخور وزوزات بدي ديك مرفتي منار توم كديك تشيرنغ قوغ مخرج هنا. خلاصة عزرا از خاطر ذكي ونجي ایتر اعتبار ده تیتر باور داشت که شهنشاه ایران شیعه نه نام شی رضا یا نام امام رضا فازرگو امور از گاه خوش داشت تا یک سال را بعد از انقلابم امی اکسی شاه و ملکه فرو بچه شی ده هر امام باره ده پس منبر بودک ده هر مسجد ازمو دیگه مو کسته قومای وطن را برای شگبر واضح کنم که مو چونکه ده پاکستان زندگی منی ده پاکستان شیعگو مسجد خورا امام بارگاه مگا امام بارگاه دیگه اور کسته ازرگو مختصر کده امام بارا مگا دیگه مو مسجدای مو اینی اقصا بود و مو طرفداری ایران ازی خاطر بودی که اونجی اکثریت شیعه بود دیگه. بعد از انقلاب یک بلوک تبدیلی آماد کی کم کم شی بعض اوقات نقل کردم یم روز ایک مخصوص موضوع را نقل منم موکی کی ملایونی کی طرفداری والا اتفاقیه اینا جاسوس ہے، اینا تنخواہ خور ہے، اینا برے ایران کار منا، اینا کاسلیس ہے ایترنی ہے کہ مو از پیش خود خمگی مثلا دمی روزا گو سیدنا ملایو بسیار دروغ دبارے غیر ازو کسا کی طرفدار ایران ہے دباری ازو کسا کی مخالف ایران ہے یا مخالف ایران نہیں ہے طرفدار ملایو ہم نہیں ہے بسیار چھٹیات گفتہ رہی ہے بسیار کلو دروغ گفتہ رہی ہے بسیار کلو تومت کد رہی ہے. اگر ایگو نفر شراب خور ہے اینا ہر کس کی مخالف ایران اور شراب خور مگا، اگر ایگو نفر زناکار ہے اینا تا ہر کس کی مخالف ایران اور زناکار مگا خوب دروغ اینا زیاد مگا. میں بخواہم کی یک گبرہ قد شمو نقل کنم اینی تاریخی نقلہ نا بزو آدمار منہ مگرم لیکن دوستای ما زندہ یا دوستای ما حیاتا امی قصہ را کہ دبین کہ ما نقل منم دبری امزی دوستای ما ڈبل کدا اونا تمام زندہ ہے. ایران کستا چونکی بعد از انقلاب کوشش کرد ما شمور از گاه گفتم کہ اینجا گروپ انصار المسلمین تیار کرده بود که یک دنه ملا از وطنم دا بود او دا اینجا خاطو کرده بود او را کوشش کرد اینا رهبر جور کنه انصار المسلمین میں خاص دا پاکستانی وہ خفیہ تنظیم تیار کنه نه تنیست. خلاصه امو آدم پسان دا عراق دا ایران کشته شد خبر ندارم موجوات چیه دیگه او بسیار کلان چمچه ایران بوده دیگه. ایران کوشش کرد که با یک گبر از گاه گفته بودم که بین عزرا و بین ایران
تفاهم د زندگی پیدا نمشه بخصوصا بین خاتونو ازما و بین ایران تفاهم پیدا نمشه بخاطر چی که زبون ایرانی رو موش نمفهمی مو که دا امام بارا موری خاتونو امام فقط نامی امام حسین را گرفت زباد سر یوک چنگاو میشی چپلا خوی نخود خورا گیریار شروع نی چون مو امام حسین را قدر خوش داری اولی ظلمش که بده خانوارش ظلمش دا زو بسیار قدر نفرت داری و مو پورا خاندان پیغمبر اهل بیت شرا 12 امام خورا مو قدر خوش داری لہذا مو بدون ازی که بفهمیم که بلی ازلا چقدر ظلمش دم نامی بی زینب نامی علی اصغر نامی علی اکبر نامی امام حسین علیہ السلام نامی امام زین العابدین علیہ السلام کی گرفتہ مشه بس مو واویلانی دیگه گریانی بلدیش نه بس ایران ایر فکر کد کی یہ قوم را باید تابعدار خزور کنه یہ قوم را باید خوب از مغز از ریشه یہ قوم را باید غلام خزور کنه دیگه یک از چالای ایران چیز بود که تاینا دروازه جامع امامیه همو کیالی و مین گیٹ جامع امامیه ہے ایر ما گام خچم نقل کده بودم که از سریا جور شده بودی گیٹ و ای گیٹ قلب شی زنگ زده بود چابیش پیدا گم شده بود دیگه ای بند بودک د بلیزی گیٹ اینا یک دنه بینر زده بود یک دنه بینر زده بود که قوم پرستی نکنید خدا پرستی کنید چونکه د بلوچستان یکو تر محیط خودی بلوچستان اتوا پورے پاکستان محیطی نیشنلزم محیطی ناسیونالیزم این جی کس بزما اصطلاحات سیاسی کی چندان استفاده مشه ورم بریشم نقل منم ناسیونالیزم نیشنلزم را هم بریشم تعریف منم و فرق زیرا قد اصطلاحات سائنسی فرق اصطلاحات اجتماعی و سیاسی را قد اصطلاحات سائنسی هم بریشم بیان منم دیگه اینی لی مثلا این مردم را ایران مداخلت بکد از ارگوم دمی محیط قوم پرستی بلوچستان خصوصا کلان شده بود لہذا مو د پاکستان قوم دوست را قوم پرست مگی ای ترنیه که مو د جای خدا قوم را پرستیش منی نه او گبانیه یک اصطلاح سیاسی که استعمال شده همیشه د شما د خبره میشنوین قوم پرست پارتیا یعنی احزاب قوم دوست احزاب ملی گرا دیگه اینا مداخلت کرد ما زولم گفتم نادر چیرمن تنظیمم گفت که مو هیچ اراده نداری امی عالم نداری که ایران جنگ کنی نه مو زور ایران نداری نه واس مو مرسا از روز اول مو د ایران چنگاو نبودی ایران خود در مو چنگاو شد مور امیتر از خود کو متنفر کرد دیگه اکثر حضرات از ایران متنفر ہے معلوم دار ہے دیگه ایجنٹ شکم 4-5 دنه ہے که تنخواه خورده بریش کار منا بعضی کسا د احساس مذهبی هم که سرش درک نموشه اونا هم طرفدار ایران هسته نو شک ضروری نیه که هر کس طرفدار ایران بود او چمچه ایران او پیسه از ایران خورده یا او تنخواه خور ایران او ترم نیه دیگه باز ایران چی کار کرد ایران گفت که ایران ایتر پلان تیار کرد که خاتونو یزی قوم را ببره د ایران د بانی تعلیم دینی و د اونجی که هسته اینا را مغز اینا را برین واش کنه که شستشوی مغزی مگه د پارسی دیگه یک چند گروپ رفته بود بس یک گروپ که رفته د منیزو یک دنه دختری تر بود که خانه زنا از روزای اول رشته دارای زنا از کابل کوچ که فرار شده آمده بود د خانه زنا شته بود او دیگه زبون کابلی را خوب صحیح مفهمید لهجه کابلی را مضمون دخترون مو یعلم نمفهمه اما بچای مو که خد قابلیت اوبال نشته مو یعلم لهجه کابلی را نمفهمه دیگه این دختر کابلی را زیاد مفهمید یم خانوارش مذهبی بود دیرم خاندان چی گفت که تو برو د ایران تو ملا جوړ شده بیا خو مور بظاهر میتر نشودت که مو ملا جوړ مو دکترور ملا جوړ نه اونجی که رفته گورنروس که کدام سخنرانی رکات کدام درس د دیناره لیکچر داد امی دختر کی کابلی زیاد مفهمید چونکه ادم کابلی رو فهمید بز ایرانی را خوب صحیح مفهمه امی دختر کی واپس د اتاق خود کمره خما دی گیریا کدور شروع کرد ای بسیار کلو گیریا کرد دیگه دختروں کے سید آباد و زاجی آباد از این جگہ بود اینا جمع شد که تور چیز دیو زده چیز کده بایی دیگو کس توریگو گپ گفته چیز کار شده پیسا میسیه تو گم شده چیز کار شده که تو گیرینی ای گفته که ما نمی خانم ما غلطی کدم کم دم اینا گفت چرا گفت بایی ابھی امروز که مو ملا تقریر کدم ملا صاف گفت که مو قص پیسے فالتو نداره که بله شما خرج کنی مو که قص پیسه خرج نینی شما را این قص سهولت بدی شما را درس بدی شما که واپس رافتین بین قوم کو میں نے حاضر رافتین بس میں نے حاضر برای مو کار کن مور از دوباره حاضر اطلاعات بدین که حاضر گو منش چی رقم مردم زندگی نه
تاکہ ما بفهمی که مردم ازار چه رقم کنترل کنیم. دیگه دکترها گفت خو این مور جاسوس جور نه، این گفتان مور جاسوس تیار نه. خود دیگه هم گفته اصطلاح آزرگی دیگه خیر کرد که بایی مو نبخانی اینا که مور جاسوس تیار نه. خو اینجی چون که مو مردم زیاد آگاهی سیاسی نداره اینا که ایکا گون خو تلفون که دار کدام شی کار شد که مرگ بده تو دوری دکتری قابلی نه کالی دکتر قابلی مگه نه چون که خانی از نه قابلیار رشته دارایشی همدا بود پناه گرفته بود دیگه او قد از اونا توباش دا خوب سه قابلیت گرفته بود ایرانی بس بری از نه فهمیدو شاسانه دکترو از ما خو اولاتا از ما ایرانی نه فهم چی مرتی کو چی بچکشا چی دکترو کی بوری دی گوجا ایگو که ایرانی سخنرانی کنه ونه فهم راستیش دیگه اینار کی یکا یک خانما والایش از کویتا تلفن کده سر زنا کارش دونا خب گرفت دونا واپس رفت درس امی یک دختر تنامن دی کلوز زید کد که ما نمورم خو بالی و مولا مرده و مولا کنار رهی کده بود بری زم قدر تاوانش داد خدا اکبر هر چند نفر رهیم که دور چند پیسه ملاو مشد او زید کد که ای دختر راضی کنه خانوار شما درافت خانوار شی کد از ما کد یک برا رزی پیش یک دوست مو دکان موچی کار مکرد او قدوستای خو زیاد کوشش کرد خلاصه از ای دختر راضی نشد گفت نه ما جاسوسی قوم خو جوړ نموشم جاسوسی بیگانه د مین قوم خو جوړ نموشم ما خلاف قوم خو جاسوسی ننم او سری یک پای خسته خلاصه یگو شش ماه لگید تا کی زده اینا ای دختر را پس اورد بزی دا اقرا اسکول ماشاءالله لایق دختر بود اونجی ټیچر لگید بزمونجی خلاصه ارسی کد ای کدا رافت خارج رافت دیگه اینالی که مو کی موگی این لایو کنجی مورا اینا را درس نمیده قد درس قطعی اینا را جاسوس تیار نه اینا را باقاعده هدف میده اینا را باقاعده پلان میده که شما برین مردم از نظریش چه رنگ بدلی کنین اینا را چیز زیاد بدین چیز زیاد ندین دیگه از این خاطر بس اینا که اینجا ما اینی کم از کم اینی گبره مو د بنیادی ټوس ثبوت مگی مو د بنیادی اسناد بسیار محکم مگی مو ایتر ملمت تومت نمیستی که اینا اونجا مورا اینا اونجا جاسوس جوړ شده بری بیگانه جاسوسی نه اینا له ما این طرف ازی کی د روزا اینا بعض اصطلاحات را بسیار زیاد الٹا پلٹا استعمال میکنه نه یک اصطلاح هست کی سیکولریزم ایره جورج هالیوک ابو آدم کی ایجاد کده می لفظ را اختراع کده نامزوج جورج هالیوک است اینی موجود ازی ای لفظ کستا مخترع ازی لفظ جورج هالیوک کی انگلیس ہے او ای لفظ را کی ایجاد کده هدف ازی معنی ازی لفظی ہے کہ یگو حکومت کی د بنیادی مذہب نباشه یعنی مذهبی مثلا د بنیادی مذهب د روزا یک د ایران حکومت است یک د اسرائیل و د سعودی بود که علی سعودی شیر وری اعلان کرد که بس گم کو مو دنا مذهب دیگه جنگ نمونی ایران رم دعوت کی بیا الا کو چبلے 14 سال مسئلے 14 سال کونا مورال فیصله نمیتونی چی بلیزو جنگ کنی دیگه یہ کستا معنیش صرف اور صرف میه یک حکومت د بنیادی مذهب جور نشده باشه حکومت از خود مذهب نداشته باشه و ترکی امروز ما نقل کردم که از مو کستا مکتبی نجف کستا د حکومت سیاسی غرض نداره مخالف حکومت سیاسی ہے آغای خویی بسیار برملا یہ مخالفت کرده بود زمان تمام مجتهدین مخالفت کرده بود دیگه یہ حکومت سیکولر معنیش ہے کہ خود حکومت د بنیاد ایگو مذهب د بنیاد ایگو دین قایم نشده باشه بلکه د مین ازو کشور هر چه قصد ادیان و مذاهب است امی حکومت ذمہ داریش است که تمام مذاهب و ادیان را اینا حفاظت کنه اینی لفظی سیکولر حقیقی معنیشی خب اینالی ای چرا درو مردم مگا که فلانی سیکولر رضا وکیل سیکولر یک دنه بیزو د استرالیا او مگا فلانی سیکولر برادر اسحاق چنگیزی سیکولر رضا وکیل سیکولر و مرتکا تو خمی جنا لایق بودی 18 دفعه د ششون فیل شدی تو یا لبا خبا سر کدی هر چی دروغ دیل تو شد مگی مرکم تعلیم حاصل کو یار خدمت کو د مردم دنا به خدا خدمت دی دنا هر چیز خدمت دی خدمت کو خدا تو توفیق بده دروغ نزن هیچ کس سیکولر شدن نمیتونه سیکولر صرف یک حکومت شده میتونه دیگه هیچ کس سیکولر شده نمیتونه آدم بیدین شده میتونه آدم که است یکرتا کمونیست شده میتونه آدم که است سنی شده میتونه وهابی شده میتونه عیسائی شده میتونه یهودی شده میتونه
هندو شده میتونه، دنیا یک هزار مذاهب یک بیخی قدر نه، هر چیز شده میتونه، لیکن سیکولر یگو انسان سیکولر شده نمیتونه. سیکولر صرف اور صرف حکومت شده میتونه، دیگه کس شده نمیتونه. اینا می خواهیم که امی گورم برایشون وضاحت کنم که اصطلاحات علمی، اصطلاحات ساینسی و اصطلاحات اجتماعی و سیاسی چقدر فرق داره. مثلا دمنه اصطلاحات ساینسی مومگی H2O، دو مالکیولی هیدروجن قد یک مالکیولی اکسیجن کی یکجای شد، ای آو تیار نه. فرموله آو دا علم دا ساینس H2O یا اینا لیه تو H2O نوشته کو یگو کس ترجمه نه کی شربته، ای شرابه، ای آوی زمزمه، ای آوی گرمه، ای آوی یخه، نه H2O کنفرم آوه. بس C6H6 سی 6 دانه کاربن قد 6 مولکیول کاربن قد 6 مولکیول هیدروجن به یک خاص انداز که یکجای میشه، این بنزین تیار نه. بنزین یعنی پٹرول. امی تر سوڈیم کلوراید، امی تر تمام چیزا که است نمک وغیرہ اینا از خود خو فارمولا داره که او فارمولا رو بلیشی هیچ کس گو گپ زده نمیتونه و دیگه معنایش نداره. امو تر کی C6H6 پٹرول، امو تر کی H2O آوا، امی تر تمام چیزا از خود خو فارمولا داره او رو ایگو کس که است غلط تشریح نمیتونه. اینا لین سیکولریزم را اینا غلط تشریح را گفتم یہ جارج هالیوک تیار کده، ابھی لفظ روی ایجاد کده، وہ برای یگو تر حکومت تیار کده که در بنیاد مذهب نباشه. دیگه یگو کس سیکولر شده نمیتونه، یگو کس نه دعوا کنه که ما سیکولرم، نه کس بلی یگو کس دیگه الزام بزده که اونو سیکولر. طرفدار سیکولریزم شده میتونه. او تر آدما قدر در دنیا که مگه بایی حکومت گو مذهب نداشته باشه، گو دین نداشته باشه. حکومت در بنیاد دین، حکومت دینی رو ما دیده دیگه، سعودی رو هم دیده که ایران را مشکله، اسرائیل را مشکله. اینا حکومت در بنیاد دین قایم شده. خب بعد از این سیکولریزم که است لفظ لیبرال. لیبرال که است لفظی معنای لیبرال که است یک انسان از نگاه بدن آزاد باشه، این قید نباشه، در زندان نباشه، دست و پایش بسته نباشه، واز باشه. ای که دمینه سیاست همات بس معنای ازی چی شد؟ آزاد اندیش و کسی کی طرفداری عدالت و انصاف ہے، یہ شد لیبرال. خب بنالی کیا رنگت مردم مخالف کی تغییر میده دیگه. هر رنگه کی ولٹا مثل کی لفظ سیکولر را استعمال بنا، هر رنگه ولٹا کی تغییر داد مردم تغییر میده دیگه. اینی لیبرال معنی شی، اینی هم معنی سیکولر را بریشم گفتم. ازو کی تیر مشی باز مایا نسل پرستی کی وہ ریسیزم مگا. ریسیزم یگو تر سوسائٹی را مگا کی بلی اقلیت قومی ظلم منا. یگو کس کی از گروپ شنیا، یگو کس کی از قوم شنیا، یگو کس کی هم شکل شنیا، یگو کس کی هم زبان شنیا و اقلیت بلیزو ظلم منا. می تر کی در افغانستان بلیزمو درو ظلم شده رہی ہے. امو تر کی بلیز سیاپوستا در افریقای جنوبی ظلم شده، امریکا بسیار کلو ظلم شده. امو تر کی بلی کردا در یک بلوک ملکا درو ظلم شده رہی ہے، در 5 کشور تقسیم شده. امی رقم یک بلوک ملکا که منیش اقلیتا درو بلیش ظلم مشا دیگه. یک نشانی دی اقلیت، یک نشانی دیگه شینی که از ایگو قوم تو نفرت کو، وہ اقلیت باشه نه باشه تو نفرت کو. ایرو مگا ریسیزم یا نسل پرستی یا نژاد پرستی. یک اصطلاح دیگه است که اورا شاوینیزم مگا. ای خود چی است اصطلاح فرانسویه، زبان فرنچ زبویه، این فرنچ لفظ است. شاوینیزم یعنی میهن پرستی و ملت پرستی بسیار افراطی، بسیار تندرو. یعنی قوم از ما که ما در فرانس زندگی منم یا در پاکستان زندگی منم یا در افغانستان زندگی منم، بس این می افغانستان از تمام دنیا که برتره، زبان چم خوبه، کشور چم خوبه، مردم چم خوبه، دیگرو پسته، دیگرو ذلیله، دیگرو خواره وغیره وغیره. ای کستا این یک اصطلاح شاوینیزم کی مگا. یک اصطلاح دیگه که است وہ هم که است زی غیتا دمین انزی سیاست غدر استعمال مشا فاشیزم. فاشیزم برای یگو تر حکومت استعمال مشا
کی بعضم از یک نسل بشه از منیزی دیکتاتورشیپ منیزی جمهوریت نیه منیزی انتخابات نیه ای زور طاقت را خوش در هر کس که مور قبول نکد هر کس که مطلب از قوم از مونه بود از نسل از مو بود دیزا نموتر که در افغانستان حالی مور میزنه زمینای مور قبضه نه قد از مو توهین منا زلا بلبورڈای فارسی را تابلوهای فارسی را تمام گرتا تا پڑتا ہو کدا دیگه هر چیز را کوشش منا که پشتونیزه کنه اینی کسته اینی اصطلاحی فاشیزم د زور کی مشا تعصب کی هم تعصب بشه هم زبردستی استعمال مشه بس دمی تعصب که است یک لفظ بسیار زیاد مشهور در ایران در ایتالی بسیار زیاد مشهور شد مسولینی او گفت هر کس کی او گفت که مطلب اونو آدم ریسیست هم بود اونو آدم فاشیست هم بود اونو آدم شاونیست هم بود او گفت که از مو در ایتالی هر کس کی ابتلا قوم ایتالی در دنیا برتر قوم ایتالی هتلر مگو تنا جرمن در دنیا برتر قوم از تمام کدا خوبه هر کس کی زبون از مور یاد نداره هر کس کی لفظ از مور یاد نداره یعنی حیوان علی بر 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 کدا گب مگا ای تشریح شریعتی ہے دباری لفظ بربری لہذا اونا دیگرور بربری مگا دیگرور کم مزنا همزو خاطر ازه بیچاره د ایران د افغانستان از بس کنار کم زده از بس کنار توهین کدینا پیش چی خود خوب بده بقی زبون ازرگی از را بقی بچه مایا از را بدو بچه مایا ازی خاطر بابا مزاری رحمت الله مگفت که هزاره بودن جرم نباشه یک از ضعفای قوم کمزور یک از ضعف ها یکی از ضعفایش اینمیه که از خود چی بد چی مایا خود چی پیش چی مخو بد شده پیش چی از خود خود بد شده پیشتر گفتم که در پاکستان قوم دوستی را قوم پرستی مگا مثلا بی این پی یک قوم پرست پارٹی ہے نیشنل بلوچستان نیشنل پارٹی ایک قوم پرست پارٹی ہے نیشنل پارٹی شم ایک قوم پرست پارٹی ہے اے این پی از افغانو یا قوم پرست پارٹی ہے پشتونخوا دو گروپا اور دوش قوم پرست پارٹی ہے سندھ دا سندھ کے یک بلوگ استا قوم پرست پارٹی ہے غیتا پنجاب ہم جاگ پنجابی جاگ شروع کدا بود دیگه این چی کس دا پاکستان ای اصطلاح مو که دا پاکستان زندگی نی مو قوم دوست را قوم پرست میگی ای طریق شده نمیتا نا که آدم بجایی که خدا را پرستیش کنه نماز کنه بلی زود پیش از اون سجده کنه قوم خوبه را روی بریسته کنه پیش از اون سجده کنه نماز قوم خور بخانه نا ای طریق امکان نداره بس ما این طرفی نیشنلیزم که ما مثلا همیشه مگم ما نیشنلیستیم این نیشنلیزم توقین قومه این نیشنلیزم کستا قدیگو دین اختلاف نداره قدیگو مذهب اختلاف نداره قدیگو عقیده اختلاف نداره یک نیشنلیست هندوم شده میتونه یک نیشنلیست مسلمان هم شده میتونه یک نیشنلیست مسیحی هم شده میتونه یک نیشنلیست سنی هم شده میتونه یک نیشنلیست اسماعیلی هم شده میتونه یک نیشنلیست یا ناسیونالیست او شیعه هم شده میتونه سنی هم شده میتونه وهابی هم شده میتونه لہذا قوم پرست بودن قد معنیش اینیه که تو خلاف دین باشی خلاف مذهب باشی خلاف عقیده باشی اینا لی قوم پرست چیه قوم پرست که است دا ای شما از طرف خود ترجمه است هر کس حق داره که اختلاف کنه ها بالکل تمام شما حق دارین که قبولش نکنین لیکن نظریه خود معنیه شما حق دارین قد از ما اختلاف کنین قوم پرستی یگو تر فکره که بلی یگو قوم که کلو ظلم شد د دې افراد ازو نفرت پیدا میشه د دې افراد ازو نفرت پیدا میشه خلاف همزو کسا کی اونا درو بلیز نه ظلم بنا ما خود ما قوم پرستی را یا ناسیونالیزم را یگو عقیده فکر ننم یگو نظریه بالکل فکر ننم ای یک مرحله یا کدام مرحله که وقت کی بلیز ما ظلم میشه ما ای فکر را پیدا منم که ما قوم خورا از زیر ظلم نجات بدم ای جدا گبا که ما مگم اسلام دا خطر دنام اسلام کوریخ پرنم مردمارا بازی میدم یک $5 رہی کن که ما کافی بخورم $5 رہی کن که ما نام شم ددواش شامل کنم که شما دبیشت بورین ما شمور انشاءالله تر قوم پرستم که ما مشکلات شمور البنم ما کٹا قوم پرستم ما برادر جان عزیز شمور نوکری بریشم میگرم که بلدیشم اسکول تیار نم که بلدیشم میتر پٹکا سٹکا غدر نا هم دنام قوم پرستی هم دنام اسلام نه تا زو غید رہی قوم پرستی میں چلا خدا بیام رضا قسیمی اختر ناسیونالیزم و
نیشنلزم و انٹرنیشنلزم یا انگریزا کتاب نوشتہ کتاب وہ زمانہ کی دا پاکستان زندگی مکت کتاب خانے شم کے استا دا کنجا کی تنظیم امریزا دکان کسی کنجا بود ونموز قسیم اخکار بود انسان کی قوم خورا نیشنلسٹ یا ناسیونلسٹ وہ شخص استا کہ مجبور مشا کی ناسیونلزم را وہ اختیار کنا از بس کی بلے قوم شی بلے جامعہ شی بلے سوسائٹی شی بلے معاشرے شی ظلم دا دل از یک جذبہ یک شوق یک محبت پیدا مشا کی ماں میں قوم خور از مشکلات نجات دیم وقت کی وہ قوم خود خور از مشکلات نجات داد بلے پائے خیستا شد او غیدو دا میدان بشریت پورت مایا تمام بشر رم گینال ما بریز تو کارونم ما قوم خود خور از مشکلات نجات دادم یک آدم کی خود چی چوک چوک شد راب ہو رہا یک آدم کی خود چی روی کی راب ہو رہا وہ دگارہ کئی بلے پائے شستا میں تنا وہ برادرہ لہذا اینی گبر ما عقیدے خود خوشمور مگم کی قوم پرست دا زندگی کدی گو عقیدہ مخالفت ندرہ چرا قوم پرستی دا عقیدہ ایج کار ندرہ مثلا یک آدم رو مگا تو قابلی پلاو را خوش داری یا موٹر وہ مگا یار ما اردوش خوش درم ما ہم قوم پرستم ہم عقیدہ درم ہم خدا قبول درم ہم شیعیم ہم سنیم ہم فلانیم ہم فلانیم یعنی ام روزنہ برنامہ ام روزنہ ویڈیو خورما فقط بخاطر رضی جوڑ کرم کہ اگر مو ایگو کسا کاسلیس مگی اگر مو امی کسا کی دا ایران باقاعدہ رفتا چند سال تربیت شدہ مو انار جاسوس مگی مو دا بنیادی دلیل مگی مو ملموت نہ مگی خوب نئی روزہ ما نہ میں خیم نامی کسا دیگر میں دو سے ملا بسیار چٹیات مگا کہ خالی شراب خور سیاست میں تنا خالی زناکار سیاست میں تنا کم ذرا شمو ملائن یار یک مرتکہ مثلا دا یک کچھا اگر یک آدم شراب خور پورا کچھا شراب خور نہیں ہے نا دا یک محلہ اگر یک آدم شراب خور دوز بود یک آدم اگر دا یک محلہ دوز ابستامہ محلہ دوز نہیں ہے شمو خود خور عالم مگن معلوم دارا عالم نہیں دیگا لباس علماء کی پوچھے تو آدم عالم نہ مجھے دیس آدم کی سیاہ شد کالا آدم کی سیاہ آدم خود خواہنگا ضرور نہیں ہے کہ ہر کس دیس چی سیاہ شدو مستری باشا ہر کس دیس چی سیاہ شدو انگار باشا ہر کس دا پسی گوشی پینسل بدو ترکان باشا نا یہ ترکو نہیں ہے ما ازی خاطر اینگا بار گفتم کہ میں جامعہ درو دروغ غدر شروع شدا خوب بازل نے کوبین دا ملا چنگاو شدا وہ میسام در دا ملا چنگاو شدا ایک بلوگ آدم آئی تیگا مو تبال لیاز کدے قرار بشن ملایون کوئیٹا مہربانی کدا دروغ نہ گن دی دروغ نہ گن یار آلی تازہ باز تومت کدا کینا قد سفارت امریکہ خدا کیر مگا مرکز کی قد سفارت امریکہ تعلقات در بلیم زم لانا چنا ہر کس کی خط سفارت ایران تعلقات در بلیم زم لانا چنا ہر کس کی بلدے یگو خارجی کار بنا بلیم زم لانا چنا یہ طرح سو نہیں ہے یار یہ طرح سو کی شمور افتین چند سال دا ایران خاندین انجی جاسوس جوڑ شدین یہ امریکہ پدر ڈالت ہر کس ہے حساب نہ یار یہ دار سک سکر بور ایجنٹ امریکہ جوڑنا امریکہ کی بلا کہ امی قوم کی دے ددر نمکرہ نانس خود خمکرہ دعا ایران ربنا بلا کہ امریکہ میرے پن پیسہ بیخ یار بس دروغ لكن من جامعة شموك يالو خود خور عالم مگين عالم استين يعني استين خود خور دام نن كمو عالم من جامعة دروغ پيلاو نكن تهمت نكن مردم را کوشش کن که دیگه شی بیچ اسپانین بس شما کوشش دارین ما هم آواز والا ما شما خواهش کردیم که قوم را به دو طبقه تقسیم نکن یک دنامی قوم دوست یک دنامی مذهب دوست یار قوم دوست ها تمام شما مذهب دوست ها یگو کس شاید نماز نخانه ما تا ایچ ڈی پی بودم ولی تمام کس خبر داره ایتر نیه که حالی ما که حالا زیر ایچ ڈی پی بورس تمام ایچ ڈی پی رو خوش دارم آدمایش که بعضی آدمایش خوش دارم او جدا که مو جای نماز داشتیم 30-40 دنه جای نماز در دفتر ما بود هر کس که نماز میخوان دیگه مردما که از برو میمدم چه می نماز موقع بوری دفتر ایچ دی پی جای نماز همونجا نماز بخوانیم چون دفتر ما سری چوک بود تشکر دیگه ما امیدوارم که انشالله از مین قوم امی تومت کدو امی دروغ گفتو بلی یک دیگه امی نفاق اندختو امی پیساد اندختو امی شر اندختو ختم شد سلامت بشین تمام شم خدا تمام شما رو نگاه کنه بازم ما حاضرم انتقاد کنیم دوکری نکن قدر دیگه خود دوکری نکن نمار دوکری کن نہ ما شمور دو کرین انتقاد کن تاکہ مدعی ایگو جائے برسی ممکن ہے شما صحیح بگید یار مو غلط باشی بعض ممکن ہے کہ مو صحیح باشی شما اشتباه کده باشین باین یار در افغانستان تمام رو از منی غارال آبور یار در بامیان در منی غار زندگی کدو نمیره بور ندارو میزنا همزونجی درو بیدخل کدری یعنی مو انتظار اسکر کنی باین در تمام دنیا تمام یک جایشنی مثل فست اکتوبر ولی که در تمام دنیا مو برسی تظاهرات کدی باین امنار بند بس کنی سلامت باشین تمام